چیزی نیست پسرم. زنمو راست میگن. وقتی چیزی نیست چیو بگم؟ پس دلیل اون حرفا؟ عزیزم هر چیزی یه وقتی داره. آخه تا کی میخوای اینقدر زحمت بکشی؟ تا آخرین نفسم. راست میگه حاجی خب. منم یه وظیفه‌ای دارم دیگه. خب تو کارتو بکن. چی کار به کار من داری؟ اینطوری نیست. لازم باشه به تو میگیم دیگه. پس به کی میگیم؟ چرا لازم باشه؟ با وجود یه دختر من باید همه وظایفمو یادم بره؟ باشه من عقب میکشم. فقط دلیلشو به هم بگی. تالان چی گفته؟ باشه اگه نگین خودم میفهمم. تمنا من خیلی از غیرتت خوشم اومده. تو وظیفت رو ادا کن. ولی کسی نمیتونه جلوی یه پسر رو بگیره که به وظایفش نرسه. تو کار پدر و پسر دخالت نکن. خداحافظ. باشو بریم. سلام خان داداش. علیک سلام. تارا تو میدونی برای چی استاد نمیذاره براش دارو با چیزای دیگه بگیرم بیارم؟ تالان چیزی گفته؟ لطفاً به هم بگو. نه هیچی نگفته. تو گوش از هر خونده، الانم که تو رو علیه من پر کرده فرستاده. اون یک کلمه هم نگفته. یک کلمه هم نگفته؟ پس الکی پا شدی رفتی اونجا؟ تمنا اسمی از تو نیاورد که. من قبول ندارم، چون مامانم که دهنش خیلی قرصه. پس قبول داری که یه چیزی به مامانت گفتی که مجبور شده همچین رفتاری رو با ما بکنه؟ آره مگه دروغ گفتم؟ راستشو گفتم. حاج آقا مهمون دعوت کرده، بعد ما پول خرج میکنیم. از تمنا هم که فقط تعریف میکنن. منم فقط نشستم بر نگاهشون کردم. از حسادت اون والدین خودتو شکوندی. حسادت؟ اونم تمنا؟ چی داری میگی آقا افسر؟ برای حسادت باید هم اندازه من باشه که اونم هیچ وقت اندازه من نمیشه. با هر کسی میشه رقابت کرد، ولی احترام به پدر و مادر از هر رقابتی مهمتره. تو اینو نمیفهمی. هر چی میخوای بگی به من بگو، ولی ازت خواهش میکنم دل اونا رو نشون. والدین خیلی با ارزشن. باشه بسته خیلی حرف زدی. مامان بابام هم هیچ وقت از من دلخور نمیشن. اونا خودشون میدونن اینجوریم. حالا عذرخواهی میکنی یا نه؟ عذرخواهی میکنم. همه همینو میخوان. تا الان کوچیک شد.